حالا بیایم از نظر روانشناسی و ناخودآگاه این موضوع رو بررسی بکنیم که شاید سوال خیلیاتون باشه. اثر نمادین گوشت اولین چیزی که میخوام باهاتون صحبت بکنم. یونگ یه نظریه داره که بهش میگن نظریه ناخودآگاه جمعی. میگه هر تجربه شدید مثل برای مثال مرگ یک حیوان میتونه به صورت نماد در ناخودآگاه جمعی ثبت بشه. پس خوردن گوشت حیواناتی که در ترس کشته میشن به شکل نمادین، یعنی وارد کردن تصویر ترس و خشونت به ناخودآگاه خودمون. مورد بعدی و مورد جالب پدیده embodied emotion هستش. تحقیقات نشون میدن که احساسات میتونن از طریق بدن منتقل بشن، حتی در سطح بین فردی. مثلا وقتی کسی عصبانیه، بدن طرف مقابلش هم یه واکنش نشون میده. این به خاطر چیه؟ به خاطر اینکه شما انرژی افراد رو درک میکنید. اگر کسی حالش بده، شما شاید ناخودآگاه حالتون بد بشه. اگر کسی خوشحاله، شما شاید ناخودآگاه حالتون خوب بشه و این همین اثری هست که آدم‌ها روی همدیگه میذارن. حالا این مفهوم رو بیایم به غذا تعمیم بدیم. ما بخشی از حالت عاطفی حیوان رو از طریق بافتش جذب میکنیم. مورد بعدی اثریه که بر هویت روانی داره. روانشناسی تغذیه که بهش نوتریشنال سایکیاتری میگن ثابت کرده که نوع غذا روی شخصیت و خلق و خوی افراد تاثیر میذاره. مطالعاتی که تو سال 2019 انجام دادن نشون داده که رژیم‌های گیاهی سبک با کاهش اضطراب و افزایش رضایت از زندگی مرتبط هستند. حالا بیایم از دیدگاه انرژیکی و متافیزیکی هم این مورد رو بررسی بکنیم. مورد اول چاکراها هستن. گوشت روی چاکرای ریشه اثر اصلی رو داره. یک ارتعاش سنگینی رو گوشت ایجاد میکنه که تأثیرش رو روی اون چاکرا میذاره. مورد بعدی، وقتی که تعادل برقرار باشه، گوشت میتونه حس ثبات و امنیت بده. ولی وقتی این تعادل نیست، وقتی که ما هر روز داریم گوشت مصرف میکنیم، وقتی ما هفته چندین بار داریم به صورت پیاپی مصرف میکنیم و تعادل تغذیه‌ای نداریم، میتونه اثر منفی روی ما داشته باشه. مصرف مداومش باعث اوور اکتیویشن چاکرای ریشه میشه و انرژی بقیه چاکراها رو میگیره. به خاطر همین هستش که اصلا باعث بی‌حوصلگی و خشم و افسردگی هم میتونه بشه. توی تصویربرداری هایی که کردن خیلی موضوع جالبه. تصویربرداری هایی که ارتعاش و حاله رو نشون میده که بهش کرلیان میگن. غذاهای گیاهی تازه حاله نورانی پر انرژی و قشنگتری نشون میدن. گوشت به خصوص بعد از سر بریدن حاله تاریکتر و ضعیفتری داره. وقتی که مصرفش میکنیم این افت ارتعاش در حاله خود ما هم دیده میشه. توی سنت‌های باستانی برای مثال شاید خیلیاتون از آیورودا شنیده باشید. گوشت توی دسته تاماسیک قرار داره، یعنی باعث کدورت ذهن و بی حرکتی میشه. توی برای مثال بودیسم یکی از دلایل منع گوشت انتقال انرژی خشونت و رنج به ذهن ما هستش.